صبح خیر خوبی؟ شیدا بابا شیدا بیاری؟ اولی بابا همون چای درست کن شیدا آب سایزی؟ داری بابا یا دارم این تطور هر رو خود چه خواهم راحت اینا خونشون نشد شما دادم بابا داری باید شو باید شو بیایی باید دیو también nos llegaron sitio. چرا ما تا خونه چیه؟ موج
خیلی بالا بود؟ نه. تو واردی؟ ها. خب دخل بالا بود. بعد اش بره همیه رو بکنیمش. خب tam gdzie do wyśmieniesz. خب زمیو؟ Namytamy. چه میخوام؟ بیا Namytamy. Uğranan his. Min kayguşa. Kayguşa. نمیشه؟ نه بابا چه مرخم بدامش رو من؟ نه. نمیش؟ ها. اگر زیاد چکیدنش سوری. ستا صدا باید یه چیز رو درست کنی. بستا تا پا بس مونه؟ نمیش ها. نمیش کن؟ ستا تا پا بس اول باید یه چیز کنی بعد نمیش کنی. اما باید کنیش. نه دوای مثلا نمیش اما باید یه چیز بزنی. بس چه؟ سیده بزن تایی چشتی؟ آسونه. بابا خب رو باید رو طرف رو طرف این سفره نبودی با؟ اصلا تنوی لبی دونی واردی من دارم خیلی خوب بیا تا خون بیارم بیا بده این بینم رو بلش بلش
همون تمرین کردم نزدیک مصرفن تا بشیم شو خب مصرفن خوندم شد شده بشیم یا آقا الو بس همین الان جلو آره خدمی رضا خون زنش مازم چنش شانه شیدا بابا نایزی کمانه بیارم تامی زفره بشونم بابا نخیر میکنم با تو نون کچیلی بیتو باز کچیلی بیتو یار آقا دار آقا نار بشونی دیمت بکنشون شاید تا اون واسه ناس کن بابا اشتاقم خب آنستش شیدا بابا چی کنی؟ بابا خیلی کرد بابا زنیزه تازه؟ دیگه به طور نمیسی جرام کبرات چی کنی؟ من خواستم بدم سیه همین زمینه اولو مشکلم بریمشه مینا و رضا چه دستم در سر نووسی شو من الان با آواز تمی خیلی بای ما؟ من با آواز چه با هم بریم بین؟ تا باید بیام این چشم بیگوز کاره دارم تا کاری انجام بدیم برنامه بریم زیاده کار داریم زمینه بریمشو خیلی واسه کنه بید؟ واسه خوبه خوبه میام؟ او دست خوب کنتینر رفتم همون کرد و اومد کنار همون؟ با چه داد در نمیره تو زرنجی بابا سکور تو زرنجی بس اسمش من مشکسته بریم شی بابا تا بشینیم تا بیایی بشینیم نه سوش باید گلایان بیام تا بیام نتیشه ایگه کبرا نخوام برام گون کبرا خوده را شکایت شده و فکر شیدان نبی و فکر من نبی بیرون چه داره حالا باز کارش نمون بازم خواه واسه زندگیشن حرفش نمون زیاد سفتش نیست من بیاد سر زندگیش باز نمون خوش مقصره زیاد چی کنیم شیدان نظر تو؟ بیاریمش؟ یادش نمیه بتا باش خوبش بکن تو میان دیگه شیدان ته دلش ناراحت هستی مادرش بعضیاتون نظر دیدین چه بارها عشق برای چی چون واقعا مصیبته هم خیلی سخت شه الهی ترینی شاه و زون بخاطر می بگه آقای که تو ما ته دلش ترتیب مادرش خیلی سخت سیش لا فعلا ما هم از زیر نیکیم چه سری تون تصمیم بیاریم بخاطر آخرش این کارش انجام بدیم برو فعلا ما داریم از همه لحاظ داریم کوتاهیم تا این چه اندازه باز داریم دورم
و درستمونه چه بابا؟ خیلی درس نه درس نمیری بابا تعطیل رو بیرونه خدا تعطیل رو میداره سال دیگه باشه نرمک کنمه اومده با گیره رگیریم خب خیلی دو میتونم کنم الان نرمک بزنش بکنیم بندیل خود ای سری سیمو تکاته برای اول حالا گیرسیم سی بیارم همشون زیاد تاولم شوسی برای کمانی برن تو من نمیبرن نه خمرن بابا تا زمین بیمانو بیه قشنجی سرش تا بخواه یا الله الله سلام علیکم سلام علیکم سلام خوبی بابا یالا سلامتی تشریف خوبی بابا یالا یالا چی بابا اگه دوی چشون بابا هر رو بس کنی هر باشی با بس بکن بس کنی یه تالو برابر اینا بذار بشه دارم چرا دارم بابا خواست برای شکایت کنیم و زنگ جا نوریزان را بسی چرا که برای زن بسته بیاری این بسی شاه وزود آوردی اینه بس تو چنه یه شکایت کنیم شده باید ناریو طلاق خامنون یقا نی سازه و زنده ایمان داره ای دست عدهی ای بره نوی خره نو کن با دست چی دشو مردم بدبخت مجبور ری به ای بارن که بشو کنه نه ما طلاق خامنون فلان خامنون قبول نه الان روزار بسی چون بیارش سازش کو باش حرف بزن باید سازش کنی فوینال نیو شیلا تی بوچی شیلا من بشه گفت تا که مچ کنی ایگو که مکنین تا میگوی میگه که مچ کنی خب کبرا محل نینه خب راستی چه محلینه من خب چه شد همه چی اختیارش هست و چی خواهی ای که باید همه چی نبزنی و نامو همه چی چیزا باید نمیاد باشه داده بنگ همه چی نیست دلیوری دورم باش فوینال بالاخره بیا فوینال یه کاری باش بکن یه صحبتی باش کن حرفت بزن زشته تلاقچشی و برای شکایت و الان درستش نیستو بچه لگو برام ماشالله ویدو برم باش تو خیلی عقلی رانمایش کن مادر هسی شروع خمر میره مثلا تاتاری بره بوسوشی گوبات هرکی زنون محلی که برای مشغل طبیعت تا حسی بکن برای یارمش حسی بکن اصول میگه تاتاری بیا دیره بیزن و در حالا چه زنه درم؟ خب انشالله میره خوب میره نوم نیایده همه جره جنی که کمایی نکن چسی هم که من اینه که وجه نامه شوادی و نامو من میگم زنم شو نامت و نصف اموالا هزینه شیدا بود نه هزینه شیدا نبال بود سیخمه بس مستقی بود اون یه خیلی زندگی کنی و زندگی کنی که همین چی فیلن داره با شیدا نازه نیستو؟ نه شیدا حاضر نیست لا تا بیامونه اصلا سوالی چی نوزان را بیارش تا برای اصلا صحبت چی نخواه چی صحبت چی نه با منطق باید صحبت کنیم خانه بود اصلا هر کارش کنی فوی نار چه این طلاق چشمی خیلی بله زشته بخاطر شیدا اون طلاقش نیم ما فیلن همه من یه بسا خوش روستا بیایی بالاخره ایشناسن مو آبرو داریم میگه خوب بچه را زیرش طلاق دا اصلا درستش نیست حالا باش خوبی خوش کن مقصر ده مدونی چی مقصر الان فیلن الان باش صحبت که این نصف اموال دیگه ناشری که نصف اموال دیگه اسمش باید خانه بود اون زنم شو اسم هزینه شیدا بود میگه نه باید اسم خان بود هزینه خان بود معلومه دیگه خواست
حالا پرا برخواه تا بیار من اصلا نظر منظور بچینی خواب بچی لنچ بسی چنی بیارمش تا بیاییم سلام علیکم. سلام خوبه نفتوزای؟ خوبی سلامت. یه بابا بیا پشتابستون هر روز بحثی اشکال را بیرم خیلی بحثی چشتیم هی یه سلامی علیک هم ایدا بکنیم همش را خرزن شواری سنا را نبودیم بریم شیم بس چیشی نیدو هر چی خواهی هند و نامش نه ها روی نکنه بین مردم زندگی تو نکنی سی خاطر همی دوار هم مشکل را ازش دنیا سردشی داریم بندی خلا دیر من برای کمک چیز مردم حالا این اموال خشا الحمدلله دوری نصف اموال نمیزنه به اسم خود یه شکایت کشی و کلاف کشی خود درستش نیست تو برای این شکایتی کنیم باید زندگی کنین آبرومند یه همه مردم بدبختیه چنه بینه فقیره چنه بینه صغیره تو ما چی کنه باید سوق داری مردی خرابی نیست اموال دو نامو قبول نشه خشا خوشه که بابره خرج دیداش کنی اگه ای خواهم خرج دیداش کنی یه چیز اضافه بزن تا من خرج دیدا کنم خوش خرج دادشی خواهی ایره فضل بخشی کنه اوس ایمی که با خرج دورو من تا هر چیز سرمایه خود داشته و این خیلی خرج همین دوبر که میشون سی همی دوار من خرج همین نه دوبر من نخواه دلونی خواهی آقا شما بخواه اصلا خرج زایدش کنم به این صورتی دایی با نیست اموال چه قول دامو بذارشن آمو ما دا بس نشستیم که نه حرفه مدت تشوری رو بید همه اینه ما گویم که بوسی خون ما گویم نیست اموال خود بگم سیزی کوتاهی زنان به اسمت چزینه شیدا بون اصلا تو نباید اموال بخید یه خیلی باید زندگی کنی باید بدون هیچ سیستمی زندگی وقتی به اعتماد داشته اون سیسی در بس همینه من اعتماد ندارم چه بخوام هر چی دار ندارم اون نمیدونم شده احتیاط تا تیبره هر زاده که خواهی کمش تو اعتماد ندارم که اموال بزنم به اسمت میگم نصف زنان چزینه شیدا بون تا الان ایره به قول خود کمش میاد که از کم معلوم چه صبح باشه روسی نکنی مال بیت کنی بره آوازی که دارم برو با آوازی کن تو چه کار اینا تو دوری ما دوری که چی کنیم پلان سنه چیزی چه چه کاره جان ایمان بیلی کنی ره به بونه تی چه بره کمش میاد کنی تا خود ایره پاتیکا به خیلی شهر زندگی کنی هر چرده ایمان ایره جای نمیبره فقط بای مینا هر زادشی خواهی روی خب میرم و پوشی سی همیه به اعتماد دارم از کم معلوم چه من بیان قبول کنم همه تنمون در احتیاط تنره بشو مینا و هر چه دیدت بخوای من نگاه هر جا خیلی تابور به گینیام اول من دونمو نگاه که خیلی شهر زندگی کنی هر جا خیلی زندگی کنی تابور من اول نیتونم بذارم اسم کار نامه رو شکایت خیلی خیلی نچه زندگی اگه کنی امروز سوا هم بیسی های برد تو شکایت شده بود من چقدر نظرتی و هر اینطوری چقدر میچه همون به زندونم بس اصلا از رفت طرف ناشته بودم زندون دارم اصلا همون یه دقیقه زندون دو برابر شدیم تصمیم هم زندان نیرم یکی ناشته بودش که زندان وقتی که شکایت پشت تا شکایت هنچه بود میگم آقا اینه دارم با هم پردازمش پشتا دو برابر شدیمش چرا اونجا برسونی چرا آبرومند حدش نکنی شکایت شده که آقای تو با مشکل نامده برابرش هستن ایدون اینی نوید تو زیاد حق تنبیه بود میخواستم بیایی زندگی کنی کار تنظام کنی خود ایخی یا دبست توریو بیه زرار خود زندگی چه برای تی مینا آی مینه بیت کنی برای به درد تنو میخواه راو سرگی فاطمه تمومی مینا و بی باز خدیجه و بی از اومد دارم دقیقه دار تموم میکنه من همه اینه را هم کمه چی کنم فرقی کنم وقت شما اگه تو رفتی بیده او و مینا او پشتی چرده و خب اینا بچه بی بخاطر چه بودش تازه و اعتماد بکنم چی بیان باز زندگی بکنم تو سنی ناره یه زورای افسرده و بیه گم تو چه سری ناری 10 ساعت چه بستن بلوغن رسید راستی یه روز واسه داشت زدی ششی بیام تو میخوام نیست عذاب برم و تو و مینا اعتماد کنم گیم بنا داره هرچی دارم بشو در اختیاره تا صبح خمه بیت کنی برای فکرت منحرفه فکر منحرف نیستو دونم چه میطور اتفاقی افته حالا یا ببینیم مینا نم شوهری درستیش جای ازدواجی کنه سواب هم داره یا اصلا علی الفقی چه درشی زنه یه خوشی خواهد هروسی که یه گولی زنه انگاه خبرش نهارم یه دوری اشتباهی مثل اون فاطمه سرای یا الان من هر بچه بینی که الان با اون آریا رو در شکنه و در شیخره مثل پدر فرزند در رفتاری که تایا شوهرش بده یا بچه بزرگ رو علی بلو زن بده که من چه من نمی کنی یه خیلی چکیگوی اشتباهی بود اشتباهی نه وقتی بیده زینش ناراحته نباید برست را ما هر ما روستا هر چنوری نظام زمین برسن به خاطر زمین روستای چی الان این هم نهار داریم کمشی کنیم همین طبق همون که کمشمون شدم این هم دارم کمش کنم یه بخاطر که سرپرست بزرگ نهار خون دارم کارشون انجام میدم الان داخل
این فاطمه چند روز یه بار دی هاشم فرستم اینا هاشم اداره کار فقط مجبوری سرپرستی دور تکیدی نه برای بقیه نه هر چیزی سرپرستی سرپرستی دارم نیاز هیچی نا جو خان سرپرستی کنم سیش برم همه چی داره همه چی هستی آیندهش هم در نظر اجراتم سیش مشکلی نه بس نه هشکو را یا بچه یتیمی که آره جا پوکنه نوازش چشه فکر کنی اینجا قاطون فیلمونه دوری یه حتمنی روه باشه زوازی که نیتونی همون دوری که تو در نظر دوری آبخا بد یو آقا او سری شوهری چی دوست خواهیم بزنیم نام هر جای خبره بره یه خواهی تی هم خرجی شیدا کنی تی اضافه بزنی 30 تا خرج شیدا خب چون باید صحبت چون حرفی نزدیکی آقا بزن نام دورم تو این علاقه داری دشه نام خون نام نام میتونم نظرتون بزنیم مجبوری چه طوری میخوای هم نباد زندگی کنم ده اختیار خودی خیلی زندگی خیلی برگرچی سر زندگی تمیز زندگی تنظام دی بعدم خون چند سنم رسم چلاقل الان این موقع زندگی نه صوت تمیز انجام میدن ها وقتی که به گوش نیجوری آزادی خواهی سی گوش بیارم گوش چی بیارم چی با مهندی تماهنجی کنم میگم فرض که طرف لنجی خامران سراغش واسه باز یه در سر درستی کنی یه رو آبروریزی داری یه سر کار آقا نام بخاطر تو دور زن بزن نباید بله بزن ما میزنیم به اسمت هزینه شیدا بود تو خود الان قبول نکنی سی دوره چه هزینه شو بود مثلا مستوى اعتمادت کنم اگر فکر جور که چیز اضافه تر بزن تا اصلا تو سراب دارچ میخوام مال مال اعمال بکو خرج کنم تو تو رو بیتی ویدیو بینا و فاطمه و لیلا و یکی اصول بیا معلومش بود تحت اختیار تو اون بعد وقتا چیز زوزی خرجشو بود من چقدر خرجشو بود هر چقدر خرج شد این تو خرج رو شد. رفتی نه مجبور مال اعمال یه بزنی ویدیو نه چشن از سیمان آدم یا خرجی هیچ اینو هزینه شو هیچ نیه بود این هزینه نارن چیزی مثلا زور هزینه حساب نیست مثلا الان ببین یه رویای بینی عصبی بود اینا آقا طلاق به صورت یه مردی دوری سوس اموال خنی نه باتی سازمان نصف مال اعمال اشتونو همون دادگاه هرچی برای خیلی چی نیست و چه مرشه بیابره بیو سیسی من دادگاه زحمت فهمه یه مردی دوری حتی بیشتر دادگاه چه برای ما کلی اموال به اسم منه خب اصلا ربطیت نداره یه مریه خیلی مریه اصلا به تو برابری کنم آزی تو برابر شدیمش دست دورو کوتاهی هیچ کاری نتری کنیم اما واسه زندگی کار نمیم میخوای به جان نرسه یه رسول من همش فقط بخاطر شیدایی اچه اون موقع رد واسطه بود زندان من اصلا یه ساعت هم زندان نیدم اون موقع تیگان کنم بخاطر شیدا هم میرم بخاطر شیدا گم کوتاه بیو زندگی تا ادامه بده اگر فکر شیدایی به وزینت گوشی گرید گوشی رو تو هر چه خواست کمک کنی یا هر چی که کمکش بود با تمامی چردم خود نخواستی وقتی بینیم دلم نخواست نباید رفتی یا تا فکر رو به درومی نباید رفتی خود قبول نکنی دوری اشتباه کنی اشتباه هم میکنم این واسه موکل الان به نظر یا شکایت چی کنی آقا اصلا شکایت قاضی آقا تمری تخه به سور بسلامت یه مریه یا اموال باید که برکنه خوب مسی زندگی زحمت چش رو مجبور چی نصف اموال بزنم به نام تو چه دستاورد نکردی یه خانم نمونه زندگی کردی آقا خوش اموال به دست اگر آورد. من نبینم یه الان تشنابی اموال کوه میتونه با خوشا خوشی فضل بخشی چوب باری بار اصلا خون اول بزنم چون خون کار من انجام دادم حتی چند سال تبینیم من قبلش هم خون داشتم خود داشت چی این اشتباهی الان مرد به شرایط یه خیلی وسی زندگی تکوینی خیلی هم تمی باز کوتاهی تمی باز چندتر میشه کوتاهی سی کوتاهی باینه آره داری سی خاطر همو دوار این باز تو دوار تو وسی زفت کنی هر چی هم داره میزن به نام بدن طوری نیست باینه یه آره تر عمر گوری زنده یه ایام وزیره و صحبت کرده ایگی زاره شده نام و یه مدتی چیک زاره و سرمده یه پوش بسر من خبری دارم حالا آخرین کلمه تو چی نخه بگوشه باید قشنگ نامه بنویسه برام ای اموال بزن به نامه تا بیاسه اینطور نیه و اون را شکایت انجام بده بلش کن کات من انجام دام همین آیا سوای آنی جرمی اینا برد میگن خوابی آقا با شکایت شده در هر بیزنی اصلا چه تشنی داره یا من رو با خواب روزی دراری یا یه چیزی گو یه روی چیزی گو نیو یه خیلی وسی زندگی ته و زندگی تا انجام بده یعنی خیلی شکایت کنی برای شکایت انجام زندگی تونه در در خیلی و شکایت نره چه مش دارو مش کبرا من دستی مهم نیست و یه تمی دایایم و ای گم به اموال بزن نام و معینه و چی نجی رفته من آن رو سوا هم پیسی های جوری بره بعد گفت چی دونسته بود برای هر کاری کنی
اما رأی زنگ زدیم و تو چه رفتی امروز زندون این شهری اعتماس هم سی نه فرد سی دوره با واسه خود خراب سی دو هر پیش دوابی مالی اماره دیدم یه چه پایده دار با این وضعیت بیو تو زندگی هر میشه چیش روزگار کنی نه اصلا نیو باید زندگی کنید دوری میشه بسخوده نه من بخاطر چه بخوام ناراحت و بیم حرکتش کاری ما فعلا ماهش نمیدونم زنیش مزد تا خودی زنگ زیام داره نیاره نخون مسابقتش هم اینطور نبی نه باید ما تو روز شو رو وادار گفتیم کنی گفتیم بعد تا بهتره و هنگاری هم چلا با آلگی دوش نیست حرفشی زنه کسی یه صحبت چی کنه اصلا مرا چی نخواه چه بکنی؟ باید همی بعد خاچم زمینه برای خلو میکنم دو میزه میشه 1000 متر سی مینا و امور روزا چون گناه دارن کسی هم ندارن ما فعلا به اسمشو نمیچیو خوبی قضا برای کار انجام به سوء داره به شوید بالاخره این هم باز باش دوباره صحبتی کنیم با بوشن صحبتی کنیم اونم اصلا این بود کار رازش کنیم دوه شوید نکنیم تلاق چشی اصلا ارزش نداره من توی بخواد آسر زندگیش خوش مقصر یه نه. چیز دیگه و چه اصلا یه برنامه به چی چو برگرده اگه یه چند بیشتر بدیش بدش برگرد سر زندگی شیدا بالاخره برای کار سواب تایی انجام بده یه نمه باش صحبت کنیم این کانه بوانه مثلا شهر کنیم باشه دامن انجام همین دور مثلا چی کمک کرد هر چی خاطر بدش من حال مونه یه چی بیشتر بشه کمک کرد بکنه یه چی اش بگه تا بلا خانه بزنه باش صحبتی کنی یه میره که رعمالی ده و این نونی که کار سواب دوری انجام میدی مشکلی نداری خب فعلا با اجازه سلامت تا وام باش صحبت کنیم دوباره بازم سلامت روزانه این برس را شما باش صحبت کنیم من شیطان نمیبینی از بویا؟ شیطان وادر افزه دورم بابا فرمانی نه او مانی را دورم سیچه اصلا سیچه مانی گو کتاب رم فعلا اونمو تا 3 روزه یا با هم زندگی کنیم دورم خب هر وقتی من براتش خب ناراحت نبود دورم خب با چرا دورم بشنگ دورم فعلا گرمونه با اون باید چند روز دیگه هم سر زندگیش من ناراحت هستی؟ ها؟ نه با طوری نیدورم اوسا باز تو براورتش تا برای مکوبه اوست برای تیم مانی خب تا برای زمین قلو مکنیم سیمینا و ناراحت نبو یارمش دورم یارم اولم بخوام زنم به اسمش یارمش دیدم ناراحت خواهم خیلی اعصابم خورده اما خودی خوش خیلی یه سر اعصاب نمیچش کنیم من بخاطر تو نمونس کنم خب چی فردا تا چی فردا رو با برای چه رو خونه تشی برام با نه با بازی نشه کنیم چی ماشین بیان تو شونه نمیرو بالا آخون با برایم زمین تحویلش بریم 30 میلیونو دوست صبح در سر نچشن خب صبح در سر نچشن زمین به اسم خوش بود راحت بود لابازون به یه مدتی ماده نرسیم بریم کشو یا یه جریانی بود یا یه چی بود یه خاطر رو جمع بود زمین به اسمشو بود بلا انشالله یه چند کمی بزرگی بود الا فعلا هاشم داره کارشون انجام میده خب ما هم همیشه سرش بزنیم ما زمین بزنیم به اسمشو دیگه مطمئنه یه جورایی هم چی افسرده ایم اینا از جوری که خیلی از یه توبیته اصغر خود از سالش بهتره بود بگم تو بابا
بایستا همه دیمیش زمینه بابا بنویس. واسه برای تیمامانی زمینه چی دیمیش؟ باید صحبت کن بگو بابا بیا سر زندگی خب بیا سر زندگی تا زندگی کنیم هر چند خوشی بگو یه سر زندگی یه چیزی نیم به اسمش خب بخاطر تو یه چیزی نیم به اسمش بیا سر زندگیش انجام بده من اگه سرعت خب آقا جاش تردم بره سریعش بزن دام خیلی رحم شرخی ها اونمو درسته؟ رحم شرخی ها تیتی بر تا برای اینه کار ست برای میشن یا تیما هر وقت میزنه ماشی تندی سر ایران سده نیاز ها باشه اندراسی بابا ناراتش نبود خب تا برای این رو زمین تحویل مینا بدیم و بیاییم برم شیده بابا ما شیدیم که دیجی بسایم دادیم شروع ساعتین جمعه ها بود اینو هر رو ساعتش هستن همین ها و غذای بازی کنن ها سرجرم شده باش شده اولا شده چی کنه با خود یاد برم شده بان دورم برم شفم برم باید بازی کنیم سرگرمی سلام خوبی؟ سلامتی خوبی؟ نبودا خوبی؟ فقط چی؟ خوبی؟ گاهی تازه و زیاری ناشا نخردی؟ تازه خوریستی؟ فقط خوبی؟ سلامت ممنون بادرش نه خوب کاری چه بود جرم طرف دست سایه دلان شده دیوار زیر رو بود و قشنگی بود سید فایده بهتر سایه بود عالیه دل پسینت سایه جلوش نه خود دو طرف سایه دوری پس چی کنی رو هاشمی نو مگه بعضور این سکارم؟ آگه برزوری نه بعضور آن دیواری سینن اون طرف بسینن شده تمو بود این اخ اوش دیندی ها ها اشته قرآن گم شو برسی خیلی شاد خبر چی کنی سلامتی ممنون ایمایی چی اون کبران به او زنجه که تابران بیارمش یا با دوی رن آوردنش یا کارمون حل نه بی فعلا بازه ره تعدیدی چه شکایتی کنم شکایتی چی رو دام دیگه دار چند روده معمولیش برام چی برام با طور نبره بیا فعلا خیلی باش بسازیم خوش کتانی آب خاطر شیراغ یعنی وجدی واسر زندگی جار اذیت میکنه ازن روانمون خراب شد دوباره وجهش رو نیبوش فعلا باز وجهش حتی موقعی که میرم شهر دیگه یاد شیدا موقعی که میریسم اونمو یای رو موقعی که میام زنده داری رو دوست داری شیدا رضا متر یه پارسونی تا بخوریم بتاخونم رضا تو متر بازم متر باخنی زمین اندازه کنیم حوی تو بودمش من دو سال خودت گفتم برام میخوا نه با انجام نه ممکن اصلا کلام اون روز بار بینشتم شدید یه قلومش رو نامت بود بهتره همین زمان یه پارچه بود هم شناسنامه تن با خود بیا نه بهتری طوری به اسم دو زار اتفاقه شناسنامه نمیام برام او بیارم میخوا نه شناسنامه حتما بیار نه خام بنیسم شوخو نه خام قلومش بنیسم نه خام قلومش بنیسم دمشه اسمت چه دیگه هم مطمئن بود هم دیگه زمین تیره به اسم خود بود شیدا همون کلبن او داخل شه رضا همون لیوان تا این که لیوان پرش که باش
ببخش چه داخلی بابا؟ چرا برس چه خط این طبقه اولی خیلی الان قلومش رو بنویسیم و یه اندازه برین دومه من دیست سالو الان شناسه من خیلی نورم داخل صادره نه بیار بیار نه سرکو همیشه ایمان نزاده او را وردیمو یعنی خوش کلیتیه سکو موزی زن راضی نیستم خدا. خب بحثی نیست ما با زمین حتما باید به اسمت بود هزار جریانه ها بلان فرض کنم قبلش زمینی زیان به اسمونو تا بینندی پیام دان چه ها گوه چی نون نرجسی خواه فاطمه کن سرا ما در زمین به اسم مریم و فاطمه دخشه دیگه باید وقاق نیده کنی سرا قلومه چند آن کپشن توی خون سی میخوام بیو به اسمت بو لا شاید چند تا همسایه ما بیوری میره خب همسایه داشته و صبح که آقا تیمت برو طرف ترجان آزا کمالان بی خاطر دیوار زیام سی سو همسایه چی با مزامن نو بود حالا اندازه زنم پایین ترم چون چیه 500 متر فکر کن طلبکار بود 4000 متر بود حالا نیه بوشا بخی صبح کاری انجام بویسی آینده ازش شاتیر صبح زمین بگیر اصلا یه متر هم نیا یه مو کارت انجام بود هم کار زمینش نام گفتم فقط کمه چون که لاچ کمه چون چردی خونه مو کمه چی طوری نه ملایس کمه چه نچم باید کارت کامل انجام بدم کمش نیستم اصلا باید به اسمت بود کارت باید انجام روزا متر وردی خو بی زحمت شناسنامه چون روزا بتابه من دیست سالو خدا نه با انجامش نیست مشکلی پیش نیاد مشکل پیش نیا خب زمین خو مال خمه خب اینو کلان سند دارن زمین لیرو کامل سند شو به اسم خمه خب الان کلان قلومه زنم کارشون انجام میدم میخوام زمینه بزنم به اسم قلومش تحویل دادم بهتره قلومه زمین لیرو خب این همه زمین 300 منه خب یه در تخیر رضا هسته صبح رضا هسته رضا باز انشالله رضا بزرگتری بخوا بازن بسونه ایرد جا داشته بونه دقل زامن زمین داشته بونه در تو خیره بخین یک کاری انجام بدین خدا من نزدیک سکو تا حالا چند تا بیشترشون همه زمین دامشون من روستا خب روستا خیلی زمین دامشون اما کار نارون چه با هم اسپورم سو بسره میتونم بیان تجربه ده خیلی گلدت خوب مردینی اسی میگم بتا زمین بزنی اسم بازم محلی خدا قبول نیست میشونه نیست نه برای بی زحمت بیارش تا کارمون انجام بدیم رضا شده آفات دردا زمین به اسمت بو به خود در سرتش نیچشید میگم چه بازم از قبل یه شناسنامه جدید ما از قبل داشتید چه اصلا شناسنامه چون ننویسید نه از قرار سنگن درمان نیمه چی بشناسم داشتم از مینا چند ساله دیش؟ 17
86 بود چون در دیامه 66 076 دوستانه کنم مشخصات نوشتم ما هزار می در نظر جلو کنم خب من سالو زیاده حداقل ما در زمین محلینی ما این زمین روز خدونم چند هستی تا بیان نیازه لای اندازه زنان تابلوشی میسری سر انشالله به خاطر خب ممرت نایی خب رضات نایی حالا درست ما فعلا هزار میزنیم شخص کلان مسیر زمینی خمونه ایرو کلان کامل زمینی خمونه دستی بیان یه بعد خواهد نمیبینه خیلی دیگه نمیتی مال خود نیستن ایگم زیاده چند تا شبزن اینو آیدم بیده تیر ممتازه بزن ما زمینه طبق این قلوم راقمون نیستیم که درافتیم تو این نردن پرداخت کنیم ذات دستنه دیگه سیه همزه کتشم زیر سی چلا بزا شامت نخیلی زاب دنی بابا دستانه کنه من دستان بکن نسته خون از شده ما خود نه خب بله تو خودی خود ایشه داره میدون خب یه مدرک چیه میگم که زمین تا اسم خطه صبح وقتی کسی بخواه بیاد جلو تبریاتی دیگه تو زمین خریدی و شناسنامه تبرین لای شناسنامه دیگه هر جا خیلی خوب برداشت دستانه کنه شیدا بیرو یه کار کنید تا اندازه دومون تن 4 تا بلوش بینید چون چه وقتی استادی های ده اندازه نبلر بوین سیخه تو فقط پایینش اندازه کنید این اندازهش مشخصی بود در من 600 خوردی اندازه بزنید دومون 100 متر شما تا درست نیست بذار اینجا کباب نه بزنه به تا متر بگیر بابا اصی به این بازی کنید خب دقیق دقیق که من چی ما بدیم طرف بزا فقط یه بلیتی با خود ده نه هیچ نمیبرم هیچ تکی بشم نه خونه بلش
شهیدا بیا شهیدا بیا بابا یارم اندازه خوبه دیگه خوب الو یارو سری برگرد نه بابا بیا بالا سطح بیا بایشه بره خب بیا من سالو زیاده به اندازه شما بزنیم اینش خدا فاصلهش مشخصه او بلو چه بیار رضای تری برشی رو خود ساده چه میار بیل از این سریع چی رو دقیق درا خب یا این ben olsa asla yutser. Bu bölürken bir arıza tabii o tarafış. Ay met dizeni sere şu. Akşam ziyadi. Zaten kaçet? Şeyda. بابا بیا بیا گوشنی بیار بیا برو Mirza چرا به بابا این اندازه لاس استاد گم چیز بزن شو دی زمین مال خط معته بولا سی برن لانه زاکار دروازه کنین چون خیلی کار دیر انجام بدین بذار بهشون میری ببرن چرا به چرا به بابا چاهم رته لیلا سیله مسیر نیاز داره زین داشت مسیر دارم چی تو مسیر نیاز داریم بیام نه من مسیر دارم چون بازران بیا بر فعلا این جرام با کبرا هلوی دیگه آروم رو ببین اصلا همه افغان نوری؟ بیشی یوسف دیندار فعلا متی نیاز داری نیستی نه دوشی اوری مسی لازم هرچی بیچه بگو تا بیان سیتو یا هاشم زنگ زنم چیه بیشی تازور درست ایشون آسامت تا قلومت یاد نره باش بیشی برازوری تازور درست کنم ما فعلا زمان کبرای هنچه ما فعلا هر ریم بدهیم با هم
الان زیان مورد نمی بوده نه تا این انجام سلام چرا تمانیات چرا چرا؟ رسی آقای ابراهیم باز بعضا سی کار بسیار من باشین رو بامی سلام خب این دیلان چی پایانه تا با هم بیرام سیش خب شیگم تو خدا زمان چشینی خوابین بشین تا رال ابراهیم انجام بدم خدا خدا بذار بودو